درباره دین هیچی هم نمیفهمه و چون مو مذهبی ها معلومات مسینیه علما کوتاهی کده منبرها گیری غلط افرادها رفته عمار نقشوانی ولی یک خبیث انسان عمار نقشوانی ولی که دمنی سوشل میدیا اکسپوز هم شده که دخترها درو میشنه به حجاب دخترها درو میشنه درو شیشه درو میکشه زنی من او عمار نقشوانی مایه ده برای دین نقطه نگاهی خو پیش مونه و دکتر هم شیر مگه و ما دیدم افرادهای مذهبی را اگر رایز نار نگیری اگر ما اینا را کسی سمجاو نکنیم ما دیدم به خدا شاهد را مذهبی های بسیار درجه یکی که زیر پای منبری از علما میشنه از عمار نقشوانی که متاثر است. عمار نقشوانی چیز خنده عمار نقشوانی چی خنده زنی من برادرانی من که پورا جسمی از بنده خدا تیتو است پورا تیتویه این بنده خدا که یک ایجنت MI6 است این بنده خدا که میخواهد دین رسوا کنه این بنده خدا که چون زبان داره این بنده خدا که چون الفاظایش کم خوبصورت است و انگلیش هم تقریر مونه درباره دین شما خو نمیفهمین زنی من برادرانی من شما خالین که الفاظای بسیار خوبصورت بیان کده بسیار خوب درو بیان مون الفاظای بسیار خوبصورت را او طریقش میسته تکتش میسته الفاظای خوبصورت را ما برای جوانها پیش مونه جوانها متاثر میشه جوانها که متاثر شد میگه عمار نقشوانی نیتر کسا گفته فلان کسا گفته درباره امزی فیلم ما در خدمت شما بگم یاسر الحبیب از کویت ایرا بورکت از کویت وقتی بورکت یاسر الحبیب علم ندرست زنی من برادرانی من اموتر الله یاری علم ندرست زنی من شما توقین امی الله یاری را برن دمنی یوتیوب توقین مگه دمنی در موجود زمان از ما کده کلانترین مجتهد نیه در حالی که ما خبرم ای الله یاری که این دمنی مدرسه حجتیه خانده دمنی نمزی ایران که سخن وقتی که افکارش غلط شد وقتی برکت ای کینه گرفت ای بغض گرفت حال درفته د امریکا و شبکه اهل البیت رواز کرده و درو تفرقه درو اندختریه و مشکل جنگ بین شیعه و سنی درو اندختریه است زنی من برادرانی من شما این هر توجه نداریم یاسر الحبیب که امروز این فیلم را درو لیکای کده و رایتر شید مدخل ماسته ای که درو ریلیز مونه ای یعنی چی یک چیزی که تاریخی فکت است یک چیزی که حقیقت داره در تاریخ ما او را در یک اندازی بیان کنم که دل آزاری از اهل سنت برادران شونه و یک فسادی برپاشونه یک جنگی ما بین شیعه سنی باید فایدهش کی بگیره فایدهش کفار بگیره فایدهش کی بگیره فایدهش استعمار بگیره موشمو متوجه نیستیم موشمو حضرت زهرا را ایدئال صحیح قرار ندادیم زنی من برادرانی من امام علی علیه السلام همسرش را دروازه را آتیش زد انداخت برشی محسن را شهید کرد اینمی امام علی علیه السلام به خاطر مصلحت دین به خاطر سربلندی اسلام به خاطر از اینکه حضرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم گفت ای علی بعد از من اینقدر مصیبت ها برای تو مایه تو از خاطر از اینکه دین زنده بمونه از خاطر از اینکه اسلام زنده بمونه از خاطر از اینکه تشیع زنده بمونه از خاطر ازانی من برادرانی من تو باید صبر کنی در جنگ روم حضرت عمر که رفت خلیفه دوم که روم جنگ کرد امی امام علی علیه السلام از خاطر دین آمد عمر را درو مشوره میده حضرت عمر مشوره میده که تو خود در روم جنگ نرو تو در مدینه باید بشنی در مدینه باید بشنی که سنگر باید محفوظ بمونه باید خلیفه باید محفوظ کسته بمونه از من برادرانی من ای دید صحیح دینی از موسته مو سیره مو الگوی از مو ایدیال از امام علی علیه السلام است مو شرایط زمان را مو مقتضیات زمان را مو حالات را باید توجه کنیم که درو حالات درو د کدام سمت رایه علی فیلم جوړشته امی حسینی سایتی و فکتوری مادل میخواندم درو امی پوست جوړ کده بود که مو بایکاټ کنی از فیلم تایشی بسیاری از افرادهای مذهبی رو مخواندم بابا مو که ایتر شته فلان نه مو از تاریخ که انکار نمونیم مو از تاریخ انکار نمونیم حقایق تاریخ انکار نمونیم لیکن بسیار مؤدبانه مو مناظره مونیم بسیار مؤدبانه مو حق علی علیه السلام را بیان مونیم لیکن اگر ما بینگرنم یا مو بینگرنی که ای روح درو تبدیل مونه و درو یک عرب آبادی اهل سنت را که تعداد از زیاده است اونها را درو دل آزاری مونه و از دیگه طرف زنی من مجتهدین اسمو منع کرده آیت الله نصیر مکارم منع کرده آیت الله خامنه‌ای منع کرده رهبر منع کرده
دیگه بزرگوارا منع کده، آیت الله سیستانی که است منع کده. اینمین جی مطلقاً گاری که درو مگم که یک غیر کوالیفاید فرد را مانند عمار نقشوانی که ما بری خو ایدئل جور کدوم، اینمین جبو پیروکارایش انسان مینگرنه ما د خلاف مجتهد خو ساده مشه، خلاف مجتهد خو ساده مشه. بابا مگه این مجتهد کی است؟ این مجتهد که است از ثقیفه است. تو هیچ نفهمیدی که مجتهد کدام دایرکشن درو گپ میزنه، این مجتهد کدام فکر درو که است گپ میزنه. از زنی من برادرانی من، لذا ما فتنه را باید بفهمیم، فتنه را باید اکسپوز کنیم. اینها تمام از اینکه ما فتنه را اکسپوز نمیتونیم، این فیلم را که د خلاف تشیع د خلاف اسلام ما میگم که جور شده، این را ما شما اگر توجه کنیم از زنی من برادرانی من، اینها از خاطر امزیه که ما شما صحیح معنی ایدئل قرار داده نتونستیم، ما شما صحیح طور پر مجتهد ایدئل قرار بری خو ایدئل قرار ندادیم، اهل بیت قرار ندادیم. آمدیم گفتیم ما شما امپرس شدیم از عمار نقشوانی، ما شما امپرس میشیم از فلان فردی که از اسلام نه از تئولوژی اسلام بوی داره، نه از اساس اسلام بوی داره، نه از اصول اسلام که بوی داره. اینها را آوردیم در برای منبر که میشندیم، اینها را برای منبر وقتی شندیم، اینها وقتی اذهان از مور جور کرد، اذهان جوانهای از مور جور کرد، وقتی اینی طرف فتنه ها کی امات، وقتی اینی طرف فتنه ها کی بالچود مانند از فیلمی که درو میخواد یک بنوان یک فتنه ای که در منی دنیا درو انداخته رایه. اینمین جزانی من چون که ما عمار نقشوانی را کسته ایدئل بری قرار دادم، ما اینجا مایم در خلاف مجتهد خو استاده مشم، ما اینجا مایم خلاف نایب امام خو ما استاده مشم، ما اینجا مایم خلاف مجتهد که جامع شرایط است روایت تاکید کده، ما در خلاف ازو که است ما استاده مشم. چرا؟ چون که ما ایدئل یک فرد بدین را کسته بری خود ایدئل قرار دادم، یک فرد بدین را ما ایدئل قرار دادم، یک ذاکر را امروز دمنی کویتا ما دمنی منبر میشندنه، یک فردی که از اسلام باور که نه از بنیاد اسلام، نه از اساس اسلام، نه از تئولوژی اسلام، نه از اصول دین که است هیچ خبر نداره، برای زنها مور مجالس میخوانه و یک بلوک مسائل کرییت مونه، نه انجمنهای از مو خبر است، نه یگو سربراهای از مو خبر است، نه علمای از مو خبره که درو جوانهای از مو درو کدام طرف رایه. کمونیسم که درو برش کار شده رایه از یک طرف، اتیزم که است برش درو کار شده رایه، شبهات اونا از یک طرف، از دیگر طرف منی خودی مذهبی از مو دنامی مذهب خوشک مقدس افرادها عمده و یک گروهی که خلاف دین است، زنی من خلاف دین است، او را درو پروموت مونه، او را درو پروموت مونه. این خیال نکن که در سر از ما امامه است، در سر از ما امامه ما 100% درست آدم استم. نه زنی من در این لباس که است بسیاری از افرادها عمده دین را تباه و برباد کده، دین را تباه و برباد کسته کده. در محافل انسان بعض اوقات توق مونه، در میتینگا بعض اوقات توق مونه، افرادهایی که واقعا اصلا دین را نفهمیده، اینها اظهار خیال مونن، اینها اظهار خیال مونن، مطالب بنیادی دین را نخواندن نزانی من، اینها ما یا دبره دین اظهار نظر مونن. گفتم مانند عمار نقشوانی، ولی که امروز ای عمار نقشوانی هم ده فیلم را حمایت چی مونه، فیلم را تایید چی مونه، علی دیگه جوان هم گر و عمار نقشوانی گفته تو خبر داری که عمار نقشوانی درو چی میگه؟ تو خبر داری که عمار نقشوانی درو چی میگه؟ زانی من برادرانی من، یک زمان بود در کویته یک عالم اورده بود امام بارگاه بلدستانیه، ما زمان طالب علم نبودیم، ما رفتیم زیر پای منبر از درو مجالس گوش میکردیم، ما گفتیم واقعا چقدر عالم خوب درو، چقدر مطالبی درو خوب کیسه درو میگه. یک دفعه یک کلان عالم دیگه ما گفت بایی مورم دستای ما گفت خبر سی درو چی میگه دروی، این خلاف اساس دین تشیع درو کیسه گپ میسنه، این خلاف ازی گپ میسنه که درو وهابیت درو پروموت مونه، وهابیت درو پروموت مونه. دبر منبر امام حسین علیه السلام د مسجد شیعه د علمدار روډ درو ششته درو د خلاف دین تشیع درو گپ میسنه و وهابیت درو پروموت مونه. ما شما بعض اوقات متوجه نمیشیم، چرا؟ چون شعور نداریم از من برادرانی من، بصیرت نداریم، خالی د غمی فکری روزه هستیم، د فکری دو رکعت نماز هستیم، د فکری نماز شب هستیم. ما نمیگم اینا صحیح نباشه، صحیح نیه، نماز شب باید بخوانیم، ما باید دعا باید بخوانیم، ما باید دعای کمیل باید بخوانیم، ما باید مجبور هستیم معنویات را طرفش توجه کنیم، لیکن ساده ازی باید توجه کنیم که این معنویات منیز شعور ایجاد کنه،
ای نماز شب اگر ما بین بصیرت ایجاد نکنه، بصیرت پیدا نکنه و ما یک فتنه را ما نفهمم، فتنه شیرازی گروپ را ما نفهمم که این شیرازی گروپ از کجا پیدا شده، در تشیع درو نابود مونه، ما بین شیعه و سنی درو یعنی بسیار فاصله ایجاد مونه زانی من برادرانی من، این اگر ما نفهمم نماز شب ما چی فایده داره؟ او تیالوژی ما چی فایده داره؟ او مجالسی که ما در گوش منم او چی فایده داره؟ اونا هیچ فایده نداره زانی من برادرانی من. شما باید توجه کنیم. لذا ما واقعا بسیار دل ما بعض اوقات درد مونه برای بعضی از افرادهای مذهبی. ما در نظر از ما این افرادهای مذهبی رو ما که یک ویدیوی مخصوص جور کردیم استم، اینها رو ما امیر میگم که اینها نیمچه مذهبی هستند، نیمچه مذهبی هستند. نماز شب میخوانه بصیرت نداره، دعای کمیل موره بصیرت نداره، در صف اولی نماز جماعت شریک میشه بصیرت نداره. وقتی بصیرت نداره و این در فتنه ای که مانند از فیلمی که به وجود آمد، از بعد ما دفاع مونم و نظر میدم تازه و در خلاف مجتهدی ساده مشم دارن. چرا؟ چون که ما دین را نفهمیدم و من معاشیزمو الا ماشاءالله تر افراد زیاده، الا ماشاءالله تر افرادها زیاده است. اینها رو میگه خشک مقدس، اینها رو میگه خوارج فکر، اینها رو میگه خوارج فکر. مو زنا رو میگرنی ختمه برای ختمه بر، از این خانه دو خانه ختمه بر، از این خانه دو خانه مجلس بر، از این خانه دو خانه مجلس بر. وقتی که یک مسئله ای که ایجاد میشه، یک فتنه ای که ایجاد میشه، اصلا هیچ خبر نیه. نه زنها جوانها خبره، نه زنهای مو خبره، نه اونایی که در صف اولی مجالس شریک میشه، نه اونا خبره. زنی من برادرانی من بصیرت نداریم دیگه، بصیرت که نداشتیم، شعور که نداشتیم، آگاهی که نداشتیم، فقط دنبال ظاهری نماز که بریم، دنبال ازی که بای ما باید فلان اذکار انجام دادم حاجت ما زود قبول میشه. یعنی چی زود حاجت تو قبول شد؟ چی کار میشه؟ چه قصد تو نماز میخوانی؟ تو یک کس رفته خدمت چی کردی؟ یک لقمه نان مو آدم غریب را داده که انزو طریق ممکن حاجت تو زود قبول شونه. یک سنگ را از برای سڑک کے استقبال کرده، یک کنار اشتی، یک پوستی کیلا را کنار بیلو طرف ازیم توجه کردی؟ یا در خانه ششتی بس تسبیح بره تسبیح، تسبیح بره تسبیح کسته کنو. این تسبیح بره تسبیح کی کدی، تسبیح بره تسبیح ظاهری کی کدی، نماز بره نماز کی خواندی، دعا بره دعا کی خواندی و طرف مغز دعا، طرف معرف دعا، طرف عمق دعا توجه نکدی، مای متاثر کی میشه؟ از کی متاثر میشه؟ از عمار نقشبانی ولی انسان هم متاثر میشه. از عمار نقشبانی ولی انسان هم متاثر میشه. باور کن خدا شاهد زنی من، اگر ما عمق دین را نفهمیدم، اگر ما گهرایی اسلام را ما نفهمیدم، دمزی زمان دمنیم زی قوم که یک عالم است رفته در فرانس ششته، آیت الله امجد. آیت الله امجد یکی از بزرگا بود، مجتهد. این دمزی زمان اینا میالیم. آیت الله امجد وقتی که آقای بهجت پشت سرش که نماز مرفتی میخواندی، آیت الله بهجت بعد از نماز مرفت حرمی بی معصومه سلام علیها تا تقریبا غروب یعنی آفتابی که طلوع میکرد دعا میخواند. خب مردم خبر نبود که فلان آقای آیت الله بهجت ما مشهورم نبود، آیت الله بهجت بزرگوار. اونجی که است آیت الله امجد که جوانها یک جایی شده مرفت جای میگرفت تا آیت الله بهجت کی بایا بزو جای را اینا خالی میکرد، آیت الله بهجت اونجا میشیشت. اینقدر ای دقیق عالم بود، اینقدر جوانها ازی متاثر بود امزی آیت الله امجد. استاد عارف مگفت چرا تفسیر مگفت، تفسیر قرآن مگفت. دعاهای ابو حمزه سمالی را ایران دمنی تیوی خون نشر مکد شبهای در سحر امزی آیت الله امجد را که مگفت ما شاگردای آیت الله بهجت هستم. امروز رفته در فرانس ششته در خلاف رهبر درو گپ میزنه، در خلاف امام درو گپ میزنه، میگه که 40 سال که افرادهای فلان فلان شد اینا هم شهید است، اونایی که جاسوس بودن اونا هم شهید است. میگرنی زنی من آیت الله امجد ای افراد خشک مقدس بود، افراد خشک مقدس بود. عمق معرفی اهل بیت علیهم السلام من دلش رسوخ نکرده بود، من دلش رسوخ نکرده بود. مو باید هوشیار باشیم از عرفانهای کاذب، باید هوشیار باشیم از اونهایی که فقط عارف مون خود خلاص. نه، باید هوشیار باشیم که بابا در میدان عمل می فرق چطوره، در میدان عمل می از من جیبش یک پیسه برمشه یا نمشه، یک غریب می کمک مونه یا نمونه. در میدان عمل باید توخ کنی افراد ها را. چی لباس مانند از مال لباس پوشیده، چی نه لباس نپوشیده مانند عمار نقشبانی ولی که از اینج بگر تا اینج ټیټو پورسته، تمام بدنش ټیټو پورسته، د منی هتل موره که دکترو شیشام کیسه میکشه. عیف نیست واقعا که ما اینی تر فرد را برای زندگی خود خو ایدیال قرار بدیم
که مجتهدی از ما باید خلاف فیلم گپ بزنه، ما اون نه، اما نقشوانی خو در گفته